درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. دیروز حسن روحانی سخنرانی داشتش در یک جمعی و به هر حال به موضوعاتی اشاره کرد که خیلی حائز اهمیته. اما ما امروز میخوایم به 3 نکته مهم که در صحبت‌های ایشون بولد شد بپردازیم و صحبت‌هایی بودش که بسیار جالب و براش میشه ساعتها تحلیل ارائه داد. حالا نمیدونم این صحبت ها مال خودش هست یا از کسانی و از اون مافیهایی که به این آدم میگویند که چه بگوید، چون این صحبت ها واقعا صحبت های عمیقی است و یک نشانه هایی در درون اون هست که آدم های ساده و سطحی نگر به راحتی از روش میگذرند، ولی در تک تک این جملات و این کلمات مباحثی هست که حائز اهمیت هست. دیروز حسن روحانی به یک نکته اشاره کرد که به 3 نکته اشاره کرد. حالا دونه دونه در موردش صحبت میکنیم. اولین مورد اشاره کرد که اگر حوادث سال گذشته رخ نمیداد و کشور امن و آرام و آسوده بود، شاید خیلی احساس وظیفه نمی کردم که در انتخابات خبرگان ثبت نام کنم. خب چند نکته در این جمله هست. یکی، حوادث سال گذشته رخ نمیداد. ما باید ببینیم که اصلا حوادث سال گذشته که منظورش همون حوادثی هستش که بعد از کشته شدن مهسا امینی رخ داد، به چه منظوری و با چه هدفی بر صورت اتفاق افتاد که امروز فضای جامعه به گونه‌ای هستش که حسن روحانی که یک بر صورت عضو اصلی و پایه‌گذار جمهوری اسلامی است به آن استناد می‌کند و اگر اون اتفاق رخ نمیداد امروز در صحنه نمیتوانست عرض اندام کنه. ما این موضوعات رو طی چند سال گذشته بررسی کردیم که گفتیم مثلا جمهوری اسلامی متشکل از چندین لابی اطلاعاتی و امنیتی است و جمهوری اسلامی یک حاکمیت واحد نداره و بر اساس منافع لابی ها با هم اجماع میکنن یا با هم جنگ میکنن و 2 لابی اصلی که در سطح جهانی در حال مبارزه کردن برای رسیدن به قدرت بیشتر خودشون هستن، به اصطلاح لابی های تفکر لیبرال که بعضا یهودی های لیبرال هستن که جریان گلوبالیسم جهانی رو تشکیل میدن، ولی یهودی های افراطی. ما در اتفاق مهسا امینی عملا به چند دستاورد گلوبالیسم جهانی رسید. ولی خب جالبه باید ببینیم که قبل از اینکه مهسا امینی کشته بشه چه اتفاقی رخ داد و چند روز قبل از به حال کشته شدن مهسا امینی در رسانه‌های جهان چه چیزهایی منتشر شد. برای این موضوع یک فلشبکی میزنیم به سال گذشته. تقریبا 3 روز قبل از اینکه مهسا امینی کشته بشه و رسانه معتبر گلوبال ها نیویورک تایمز میاد اعلام میکنه که خامنه‌ای جلسات خودش رو کنسل کرده و به هر صورت حال عمومیش مساعد نیست. تاریخ 16 سپتامبر 2022، یعنی میشه 3 شنبه 22 شهریور. مهسا امینی در 25 شهریور کشته شد و همونطور که ما در به حال صحبت ها در آن سالها گفتیم، ما باید منتظر یک تابستان داغی می بودیم که تابستان داغ هم عملا شروع شد. جالبه. حالا من اینو به خاطر اینکه شما راحت‌تر ببینید اینو به فارسی ترجمه میکنم که عملا میگه رهبر ایران پس از بیمار شدن در حضور در انظار عمومی رو لغو کرد. نیویورک تایمز 3 روز قبل از این پیام رو مخابره میکنه. این عملا یک خبر نیست، یک پیامی هستش که تحلیل های مختلفی میشه ازش ارائه داد. دقیقاً 3 روز بعد از این خبر که خیلی از خبرگزاری ها به استناد نیویورک تایمز بهش اشاره کردن، سناریوی مهسا امینی در داخل ایران رقم خورد و دیدیم که چگونه جریان رسانه اخبار مهسا امینی رو در داخل ایران پوشش داد، به گونه‌ای که ظرف کمتر از 48 ساعت
این جریان رسانه‌ای شد و کمتر از 1 ماه سرتاسر جهان کمپین‌هایی علیه جمهوری اسلامی و در حمایت از زنان ایرانی رخ داد. پس ما به این نتیجه خواهیم رسید که جنبش مهسا امینی یکی از بازی‌هایی بودش که گلوبالیست‌ها برای فشار بر لابی افراطی هایی که به هر صورت تلاش کرده بودند به هر صورت قدرت رو از به واسطه حمایت های ترامپ و نتانیاهو و پوتین بر تسلط پیدا کنند بر عرصه سیاسی و نظامی ایران، یک فشار همگانی آورد به واسطه رسانه و افرادی که در داخل ایران یک به هر صورت ارتش مخفی که در داخل ایران هست هماهنگ شد و در عرض کمتر از 2 ماه زانوهای جمهوری اسلامی رو به هر صورت به حال زانوهایی که علیه گلوبال ها به حال بودن رو شکست، به طوری که اگر اخبار رو مرور کرده باشین متوجه میشین که جمهوری اسلامی در خفا بست. یعنی تمام اتفاقایی که امروز در حال رخ دادن هست به خاطر به حال گروکشی هایی بودش که در زمان کشته شدن مهسا امینی و انقلابی که در بعد از اون راه افتاد، جمهوری اسلامی لابی های مخالف باجو دادن و ترس از براندازی جمهوری اسلامی به قدری بالا رفت که جمهوری اسلامی قبول کردش که در صورت عدم حمایت کشورهای غربی و از جنبش زن زندگی آزادی تلاش کنه که روابطش رو برقرار کنه و دیدیم که بعد از این قضیه هم در خفا به هر صورت درباره توافق برجام و یک توافق موقت به نتیجه رسیدن. بعد از اون هم با عربستان صلح شد، با مصر صلح شد و روابط با اروپا تقریبا بدون مشکل بود و بعد از اون بودش که دیدیم ماموران جمهوری اسلامی با جسارت بیشتری طی 1 ماه اول عملاً خیابان‌ها در آن مردم بود، یعنی در اختیار مردم بود و مردم شب‌ها بعد از اینکه کارشون تموم می‌شد به خیابان‌ها می‌اومدن و کنترل مردم از دست به حال نیروهای دولتی خارج شده بود. ولی یواش یواش دیدیم که با شیفت شدن به حال تظاهرات از شب به روز و رفتن به سمت مدارس و به صورت دانشگاه، همون بازی همیشگی رخ داد و کف خیابون رو از مردم جدا کرد. مردمی که مشکل معیشتی داشتن یواش یواش از این جنبش جدا شدن و با ملیجک هایی که در سطح رسانه داشتن و اپوزیسیونی که داشتن، این انقلابی که در 1 هفته تا 1 ماه اولش عملاً مردمی بود، کاری کردن که خیلی ها جدا بشن از بستر این انقلاب، چون دیدن آرمان هاشون که به حال بزرگترینش مشکلات معیشتی بود هیچ جایگاهی در این انقلاب نداره. پس وقتی به صحبت های حسن روحانی نگاه میکنیم متوجه میشیم که به چه نکته حساسی اشاره کرده. یعنی یک در لفافه به رقبای خودش میگه اگر دوباره بخواهیم این جنبش به واسطه ابزاری که داریم شروع میشه. بعد در یک جمله دیگه اومده اگر مردم ببینن، من از رو میخونم که اشتباه نخونده باشم، اگر مردم ببینند از 88 نفر از عضو خبرگان رهبری 8 نفر صدای اکثریت مردم هستند، خیلی تاثیرگذار است. ببینید واقعیت اینه که مردم ایران در حال حاضر از سال 96 تا 1402 که امروز هستیم در طی این فرایند 5-6 ساله اکثریت جامعه از جمهوری اسلامی عبور کردند. حالا شاید 20-25% این مخالفتشون را ابراز میکنن، شرکت میکنن در این به حال کنش‌های اجتماعی، ولی خب اکثریت خاموش هستن که در واقعیت هیچ امیدی به بهبود وضعیت جمهوری اسلامی ندارن و عملاً مفهوم مردم در دیالوگ های جمهوری اسلامی تغییر کرد. یعنی وقتی خامنه‌ای یا میرطاهر میاد اعلام میکنه مردم، صحبت با گروه های و لابی های خودشون هست و وقتی صحبت شما مردم رو از اینها میشنوید دیگر اون مردم به معنای اکثریت جامعه نیست. افرادی به مردم شناخته میشن که هنوز به خاطر منافع اقتصادی یا به اثر ایدئولوژیک در درون نظام با هم به صورت تعامل دارن. مردم یعنی این. و اگر مردم ببینن، یعنی اگر
گروه هایی که در داخل هستن ببینن که این 8 نفر، حالا 8 نفری که مشخص نیست کی هستن، که یعنی اینی که روحانی میگه از 88 نفر 8 نفر صدای اکثریت باشن، یعنی عملاً مجلس خبرگان بسته شده. وقتی 8 نفر رو داره میاد اعلام میکنه، یعنی 8 نفر عملاً بسته شده. و وقتی واقعیت رو هم نگاه میکنید ببینید این حرف تأثیری نداره. اگر بخوایم از روش به عنوان یک خبر بگذاریم، میبینیم خب خبرگان که به هر صورت وظیفه‌اش نظارت بر رهبره، ولی خب عملاً شده یک ملیجک رهبر که تعیین تکلیف رهبر براش تعیین تکلیف میکنه. ولی وقتی شخصی مثل روحانی که چندین سال در نهادهای اطلاعاتی و امنیتی جمهوری اسلامی فعالیت داشته، میاد از این جایگاه صحبت میکنه و میگه باعث امید مردم میشه، مطمئناً برای فردای پس از خامنه‌ای برنامه‌ریزی شده و داره تهدید میکنه که جمله قبلش که اگر شرایط ناآرام باشد دوباره ما کنار خواهیم رفت و شما میبانید رو بر اساس انقلاب هایی که کف خیابون مطمئنا رخ خواهد داد. و اینجا جالب بودش که به حال وقتی میاد به اعداد اشاره میکنه، دقیقاً روحانی همون شخصی که زمانی که به قرار شد یعنی هواپیمای اوکراینی ساقط شد، چند هفته قبلش، یعنی چند 10 روز قبلش اعلام کرده بودش که در یک توییتی که آن کسانی که ایران رو تهدید میکنن باید یک نگاهی هم به گذشته بندازن و به ساقط کردن هواپیمای مسافربری که در اون زمان هواپیمایی که از بندرعباس به سمت دبی میرفت که توسط ناو امریکایی ساقط شد، یک نگاهی هم به اون بندازین که شما جنایتکارین. همیشه میگم این صحبت هایی هستش که عوام مردم ازش عبور میکنن ولی واقعیت هایی درش نهفته است. برای همین این صحبت ها خیلی مهم بود. سومیش گفت ما اگر الان نیاییم 2 سال دیگر هم نیاییم، یعنی الان که خبرگان هست و مجلس شورای اسلامی هست، اگر نیاییم و 2 سال دیگر یعنی که 1404 زمان انتخابات ریاست جمهوری، نتیجه آن چه خواهد بود جز ناامیدی و دیکتاتوری. منظورش اینه که اگر در این 2 سالی که بر ما مانده به پایان دولت رئیسی، که شخصا مطمئنم این 2 سال به اتمام نخواهد رسید به خاطر مدیریت فشلی که در حال انجام هست، به سمت یک حکومت دیکتاتوری خواهیم رفت. دیکتاتوری یعنی یک حکومت نظامی، چون هیچ کدوم از ارکانهای جمهوری اسلامی توانایی برقراری دیکتاتوری خالص رو ندارن. دیکتاتوری این چیزی که الان در حکومت جمهوری اسلامی می‌بینیم، دیکتاتوری عملاً مفهوم نداره. دیکتاتوری یعنی زمانی که جمهوریت برداشته بشه، یک حکومت به هر صورت یا نظامی بیاد، چون به غیر از اون دیگه امکانی نداریم، یعنی کسی نیستش که اصلا حکومت مذهبی دیگه جایگاهی هم نداره و توانایی هم نداره که حکومت بیاد، چون هر انقلابی نیازمند به نیروی نظامی هستش که بتونه اون حفظش کنه. برای همین داره هشدار میده اگر این جریان ها ادامه پیدا کنن، این صحبتش با حامیان خارجیش هست و الانی که ما داریم میاییم نیازمند حمایت گرم شما هم هستیم که بتوانیم این جمهوریت رو حفظ کنیم. من همیشه بحث که میشه با دوستان در کلاب ها، صحبت ها با مردم، با دوستان که صحبت میکنم، وقتی میگن جمهوری اسلامی دیکتاتوریه، میگم اگر جمهوری اسلامی اختیارش دست خودش بود و اگر دیکتاتوری کامل بود، این انتخابات نمایشی رو که همه مردم ازش عبور کردن برمی‌داشت. جمهوری اسلامی یک لگویی هست در این مجموعه نظم نوین که باید این حالت جمهوریت رو حفظ کنه تا سر به زنگاها بتواند از بازی هایی که سر مردم پیاده می کند بتواند اون اهداف نظام سلطه جهانی در داخل ایران و به تبع اون در منطقه رو به هر صورت جلو ببره. برای همین جمهوری اسلامی برخلاف اون چیزی که فکر میکنن افسارش دست خودش نیست، وگرنه اگر اینها میتوانستند طی 43 سال انتخابات، حالا به هر صورت اصلا انتخابات نمایشی و به هر صورت شما میبینید حتی در فدراسیون روسیه هم انتخابات برگزار میکنن، چون به هر صورت این انتخابات
چون مردم عام توانایی تحلیل موضوعات سیاسی رو ندارن، میتونن به واسطه امواجی که درست میکنن گروکشی کنن. یعنی یک لابی که زورش میچربه با گروکشی خیابانی و با فشار آورده از کف جامعه باعث میشه رفتار لابی دیگه تغییر کنه. برای همین این سه نکته‌ای که اشاره کرد بسیار حائز اهمیت هستش و به نظر من اینها همه برای آماده شده برای پسا خامنه‌ای، اعلام مرگ خامنه‌ای. شما می‌بینید که یواش یواش ها صداها داره در ایران، در جهان تغییر میکنه. انرژی هسته‌ای، سازمان انرژی هسته‌ای اومد اعلام کرد که ایران اورانیوم قرین شدهش رو بر صورت اون توافق نانوشته‌ای که به امریکا کرده بود رو ازش گذشته و داره به سمت 90% میره. از اون ور واشنگتن پست میاد اعلام میکنه که مذاکرات مخفیانه جمهوری اسلامی و امریکا شکست خورده. از اون ور هم داریم میبینیم ناوهای امریکایی دارن به دریای سرخ و به حال نزدیک میشن و یک اجماع جهانی علیه حوثی هاست. حوثی ها بدونید حوثی ها بهانه هست. حوثی ها هیچ ارزش، یعنی به طور بالقوه خود مجموعه حوثی ها ارزش و بار که نداره که این همه اتحاد علیه شکل بگیره. وقتی یک مجموعه حوثی ها مثلا در یک زمان عربستان با اتحاد 4 کشور عربی باش در جنگ بود، الان امریکا برای نابودی حوثی ها و امنیت، به قول خوش امنیت منطقه، اجماع جهانی نیاز نداشت. این اجماع جهانی برای فشار آوردن هست. اگر تغییرات در داخل جمهوری اسلامی طبق الگوریتم جلو نره و مخالفان در داخل بخوان گربه رقصونی بکنن، حمله نظامی هست. همونطوری هم که پسر رفسنجانی اعلام کرد، اجماع علیه جمهوری اسلامی از همه سالها بیشتر شده. اینها همون نشانه هایی هستش که قبل از اینکه به سمت برجام بریم در زمان احمدی نژاد رخ میداد و همه میگفتن اجماع علیه ایران داره زیادتر میشه و رفسنجانی در یک بیانیه اومد، یک سخنرانی اعلام کرد که بله، از امریکا برای ما خبر آوردن که قراره تحریم ها رو بیشتر کنن، نفت برای غذا کنن و نهایتا به جنگ برسه که ما بر صورت تصمیم عوض کردیم و با آقای خامنه‌ای نشستیم و نهایتا به اجماع رسیدن که روحانی بیاد و بره برجام رو امضا کنه. برای همین سخنان روحانی رو باید بسیار حائز اهمیت بدونیم. برخلاف اکثر مدیران لومپن جمهوری اسلامی، روحانی یکی از قدیمی ترین و بر صورت مرموز ترین شخصیت های جمهوری اسلامی هست که یه طی چندین سال در بر صورت بالاترین نهادهای اطلاعاتی و امنیتی جمهوری اسلامی بوده و با این همه فشاری که علیهش آوردن که تلاش کردن حتی در زمان ریاست جمهوری علیهش کودتا کنن و حتی به خاطر کودتا علیه و دولت روحانی اومدن بازی بنزین رو پیاده سازی کردن که تنها واقعیتی که روحانی عملا اعلام کرد همون واقعیت بنزین بود که گفت من نمیدانستم، واقعا نمیدانست که چنین قضیه‌ای قراره اتفاق، نه اینکه کلا نمیدونست بنزین میخواد گرون شه، نمیدانست که در اون روز قراره چنین بازی پیاده شه. و دیدیم که با تضعیف دولت روحانی، چون ارزشیای ولایی و اکثریت فکر میکردن که ترامپ میاد رأس کار و وقتی ترامپ هم بیاد طبق صحبتایی که ترامپ کرده بود ظرف کمتر از یه هفته با ایران توافق میکنه. شرطش هم این بودش که جمعیت متکی به دموکرات ها و گلوبالیست ها در داخل ایران باید حذف شن. با سناریوی بنزین تضعیف کردن و بعدش با یک اجماعی که میخواستن با سر سناریو سلیمانی ایجاد کنن، یک اتحاد ایجاد کنن و نهایتاً کودتا کنن که دیدیم با ساقط شدن هواپیمای اوکراینی تمام بازی ها به هم خورد و نهایتاً میرطاهر رو از پستو بیرون کشیدن و اومد اعلام کرد که روحانی باید تا آخرین لحظه بمونه و حمایت بشه. این یک خلاصه‌ای بود که البته مختصر نشد، نزدیک 20 دقیقه شدش که الان در خدمتتون هستیم. این یک خلاصه‌ای بود از صحبت‌های دیروز روحانی و تحلیلی که نسبت به این موضوع داشتم و به این موضوع باید توجه داشته باشیم. همیشه باید لابلای خطوط رو بخونیم و بدونیم که یک حرفی که زده میشه منشأش از کجاست و چه هدفی رو دنبال میکنه و اینی که اگه فکر کنیم این حرفا در تریبون‌های جمهوری اسلامی زده میشه برای من و شما مردم عادی، خیلی احمقانه است. چون مردم عادی خیلی وقته که از جمهوری اسلامی
بریدند و عملا دیگر بازی‌های سیاستمدارا در بازی‌های کلی جهان نقشی ندارن. یعنی یک زمانی بود امثال مثلا در زمان نیکسون، چرچیل، روزولت بر صورت اشخاصی بودن که واقعا از نظر سیاسی حرفی برای گفتن داشتن، ولی از دهه 70 و زمانی که سرمایه‌داری بانکدارا شدن بر صورت رؤسای جهان، یواش یواش به سیاست کنار گذاشته شد و بر صورت سیاستمدارا توسط سرمایه‌دارا به رأس کار می‌آمدن. در صورتی که مثلا ببینیم افرادی مثلا مثل ترامپ، اردوغان، زلنسکی، بن سلمان، مکرون، ترودو، اینا هیچ کدوم سیاستمدار نیستن. اینا ملیجک هایی هستن که بر اساس بازی های مختلف جهانی روی کار میان. وگرنه در خود امریکا هم بین 320 میلیون نفر خیلی بهتر میتونن آدم انتخاب بکنن که مثلا که بایدن بیاد رأس کار، یا در داخل جمهوری اسلامی یک آدم بی سواد گاگولی مثل رئیسی. این یک بازیایی که حالا اینجا جاش نیست صحبت کنیم، ولی داریم میگیم در یک فرایندی که اصلا سیاست باید حذف بشه. یعنی میبینیم که الان بر صورت صحبت‌های افرادی که مثلا به حال در خارج از سیاست هستن، مثلا در غول‌های آیتی هستن، غول‌های شرکت‌های بزرگ هستن، بیشتر تاثیر بذاره. یعنی حرف بیل گیتس و ایلان ماسک مثلا روی بازارهای جهانی و روابط بین‌الملل بیشتر تاثیر داره تا حرفای سیاستمداری مثل مکرون. به هر صورت باید ببینیم که بازی‌ها به چه سمت و سوی میره، ولی مهمترین عامل اینه که همه چیز برای بعد از خامنه‌ای آماده هست و این بازی که از 7 اکتبر در اسرائیل رخ داد و این کشتاری که انجام شدن، اینها همش آغاز همون بازی هستش که نهایتاً به تهران ختم میشه.